خیلی از بیمارا بدون اینکه بدونن شبا دندوناشون رو هم فشار میدن که ما اصطلاحاً بهش دندون قروچه یا براکسیس میگیم که باعث میشه دندون سطحشون صاف بشه، میناشون ترک بخوره، لثه تحریل بره و دندونا حتی لق بشن. همینطور صبح که بیدار میشن ممکن باعث سردردشون بشه، گردن درد و درد فک. که حالا ما بر درمانش از چی استفاده میکنیم؟ از چیز بیرنگی که اینجا میبینین که ما اصطلاحاً بهش نایت گارد میگیم که اینو دندون پزشکتون براتون فیت دندوناتون میسازه و شما شبا موقع خواب ازش استفاده میکنین و این باعث میشه که فشار مستقیما به دندوناتون وارد نشه.